بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين آیا دیدی آن شخصی را که جزای اعمال را تکذیب می کند. أرأيت الذي يكذب بالدين. Have you seen him who denies the requital? فذلك الذي يدع اليتيم. پس آن شخص هما است که یتیم را اهانت کرده از خود میراند. فذلك الذي يدع اليتيم. So he is the one who pushes away the orphan. ولا يحض على طعام المسكين. مردم را طعام دادن مسكين ترغيب نمی کند. ولا يحض على طعام المسكين, and does not persuade others to feed the needy. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. بس وای بر آن نماز گزارایی که از نماز خود غافل ان. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. So woe to those performers of salah who are neglectful of their salah. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. آنانی که خودنمایی می کند و از دادن وسایل یا حاجت به همسایه خودداری می کند. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون, who do good only to show off and refuse to give even small gifts.